یه غذای اقتصادی و بی نهایت خوشمزه، اونم با مواد ساده و در دسترسی که توی خونه همه پیدا میشه و تا الان فکرشو نمی کردید که بشه باهاش این غذای خوشمزه رو درست کرد. سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون عالی باشه. این غذا رو هم میتونید با ماست چکیده درست کنید و هم با کشک سابیده شده. من از 2 قاشق غذاخوری ماست چکیده مشک استفاده کردم که 1 قاشق غذاخوری هم کشک سابیده بهش اضافه کردم که خوشمزه تر بشه. حالا باید این ترکیب ماست و کشک رو با آب رقیق کنیم. آب رو با ملاقه اضافه میکنم که بدونم چقدر اضافه میکنم. به ازای هر نفر 2 ملاقه آب باید اضافه کنیم. حالا اول 1 ملاقه آب اضافه میکنم و هم میزنم تا ترکیب ماست و کشکم رقیق و یک دست بشه. اگرم لازم بود با همزن دستی میزنم تا گلوله از ماست داخلش نمونه. میدونید دیگه، غذاهای محلی در عین اینکه سادن و با مواد در دسترس درست میشن خیلی خوشمزه و مقویان. پس حتما از این غذا غافل نشین. هر جا هم که متوجه شدید اسم این غذا چیه و مال کدوم منطقه از کشورمونه، حتما توی کامنت ها برام بنویسید. خب حالا از اونجایی که من میخوام این غذا رو برای 3 نفر درست کنم، پس به ازای هر نفر 2 ملاقه آب باید 6 ملاقه آب اضافه کنم. 1 ملاقه رو که اول اضافه کردم، حالا 5 ملاقه دیگه آب اضافه میکنم. این اندازه استانداردشه. اگه دوست دارید میتونید به ازای هر نفر تا 3 ملاقه آب هم اضافه کنید. در آخر هم 1 کوچولو مواد هم میزنم که دیگه مطمئن شم یک دست شده. غلظت مواد هم به این صورتیه که میبینید. حالا این ترکیب رو کنار میذاریم و میریم سراغ ادامه غذامون. یه دونه پیاز کوچیک داریم که اون رو ریز خرد میکنیم. حتما تا انتهای ویدیو با من همراه باشید که نکته‌هایی که آخر ویدیو میگم رو رعایت کنید که غذای خوبی داشته باشید. حالا پیازهای خرد شده رو به قابلمه‌ای که کمی روغن ریختیم و داغ شده اضافه میکنیم و با شعله متوسط رو به کم میذاریم تا پیازهامون سبک بشن. پیازها که به این مرحله رسیدن، حالا 2 حبه سیر رو خرد میکنیم و اضافه میکنیم. من به همون مقدار از حریره سیر استفاده میکنم. از اونجایی که سیر زود میسوزه، مخصوصا من که از حریره سیر استفاده کردم، بلافاصله بعد از اضافه کردن سیر بقیه مواد رو اضافه میکنم. حالا 1 قاشق غذاخوری گردوی خرد شده و 1 قاشق غذاخوری سرصاف کنجد اضافه میکنم و اونها رو 1 تا 2 دقیقه تفت میدم. اضافه کردن گردو و کنجد کاملا اختیاریه، اما غذا رو خیلی خوشمزه تر میکنه. حالا حدود نصف قاشق غذاخوری نعنا خشک پودر شده و کمی زردچوبه اضافه میکنم و اینها رو هم 1-2 دقیقه تفت میدم. بعد از 2 دقیقه حالا ترکیب ماست و کشکی که رقیق کرده بودیم رو به موادمون اضافه میکنیم. بعد از این مرحله حدوداً 10 دقیقه بعد پای گاز وایسین و هم بزنید تا موادتون داغ بشه. این غذا اصلا نباید به جوش بیاد، چون اگه به جوش بیاد حالت بریده پیدا میکنه و اصلا خوشایند نیست. پس کنار غذا میمونیم، مدام همش میزنیم تا داغ بشه، اما به جوش نیاد. حتما تا اینجا دیگه متوجه شدید که این چه غذاییه. بله، این یه غذای سنتی خراسانیه که اسمای مختلفی داره. بهش قروتی میگن، کله جوش میگن، کال جوش میگن، کمه جوش میگن. و چون که این غذا با بادمجون سرخ شده سرو میشه، خیلی شبیه کشک بادمجونه و ممکنه توی منطقه‌های مختلف خراسان ترکیباتش یه کوچولو فرق داشته باشه، اما بیس اصلی این غذا با کشک، پیاز، سیر، زردچوبه، نعنا و گردو و کنجده. با اینکه گردو و کنجد اختیاریه، اما در اکثر مناطق ازش استفاده میکنن. به همین راحتی یه غذای بی نهایت خوشمزه و اقتصادی داریم که مطمئنم عاشقش میشید. همینقدر راحت آماده میشه، کافیه توش نون تیلیت کنید و نوش جان کنید. اگه نون خراسانی هم داشته باشید که دیگه عالیه. اگه از این آموزش لذت بردید، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله رو فعال کنید که ویدیوهای بعدی هم براتون نمایش داده بشه. لحظات خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.